अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के न्यूज़ HD। मैं हूं हारिस अली शाह गिलानी। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। मुल्की और गैर मुल्की ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे साथ रहिए। ट्रंप की धमकी के जवाब में ईरान की कौमी सलामती के डिप्टी चेयरमैन का बयान। इसराइल से ज्यादा आसान टारगेट हमारे लिए मशरिकी वुस्ता में अमेरिकी अड्डे हैं। एक बार फिर आपको बताते चलें, ट्रंप की धमकी के जवाब में ईरान की कौमी सलामती के डिप्टी चेयरमैन का बयान। इसराइल से ज्यादा आसान टारगेट हमारे लिए मशरिकी वुस्ता में अमेरिकी अड्डे हैं। 2 से 4 मिनट में हमारे मिसाइल अमरीकी अड्डे तबाह करने की सलाहियत रखते हैं। अमरीका हमला करे तो पहले 50,000 ताबूत तैयार करवा ले। داشتم عرض می‌کردم که زدن اسرائیل برای ما شاید سخت‌تر از زدن پایگاه‌های آمریکا تو منطقه باشه. گفتم فاصله 8 دقیقه است تا موشک‌های ما بخواد برسه و اونم موفق نمیشه. بله. الحمدلله سری هم داره، چون موشک، من اینجا باز عرض بکنم، باز از سردار شهیدمون حاجی زاده، من چون این جهت رو زیاد خدا وارد رحمت نیستم، کنه. رضوان الله چه علیه، حکمتی داره ایشون که دو میگفت بار نام ایشان آمد. بله، ایشون میگفت موشک وقتی که شلیک میشه، شما دانشجو هستید، بین 16 تا 18 ماخ سرعت میگیره از اینجا که میره. خب اینو چجوری من بخوام؟ علت اینکه ما موشکمون اصابت میکنه، هیچ بله قوی ترین پدافند دنیا دست ایناست، اما هیچ پدافند 100% تو عالم نداریم. برای همین ما در عملیات وعده صادق 2 حدوداً 80% موشک‌هایمون اصابت کرده، با اینکه سازمان پدافندی و لبه تکنولوژی دنیا دست ایناست، اما نمیشه. اما تو پایگاه آمریکا عرض بکنم، این 8 دقیقه نیست. موشک همینجا که برخاست بین بعضی که پایگاه مختلفش 2 تا 4 دقیقه موشک که برخاست اصابت میکنه. لذا شما هیچ پدافندی رو ندارید، حواس اینا جمعه. زدن ناو برای ما حتما امکان داره و ممکنه بگیم آقا اینا جمع میکنن میرن عقب، برفرض اگه یه چیزی بشه. بله. خب اگر عقب رفتن پس نمیتونن تعرضی به ما داشته باشن. اگه بگید با موشک میزنن، موشک‌های ما هم حتما خواهد رسید. ما برای جزیره دیوگو گارسیا که اینا دنبالش بودن، برای اونا هم برنامه‌ریزی داریم. همه اینا مورد رصد ما قرار داره. ناو آمریکا هم همینجا اعلام میکنم، چند هزار نفر اونجان. با آمریکا عرض میکنم، دست با خطا کردی قبلش یه کار قبلش انجام بده، بعداً شما نسبت به ملت ایران تعرض داشته باش. یه 50,000 تابوت رو اول بیار، آماده بکن برای نیروهات، بعداً یه چشم چپ به ملت ایران نگاه بکن.